رمز فروشات. اولین گام در فروشات تبدیل افراد مشکوک به مشتری واقعی می باشد. هر فروشنده‌ای که در مارکت برای فروشات می رود، همه دکاندارها برایشان مشکوک می باشد که آیا این دکاندار محصولات یا خدمات را خواهد خرید یا خیر. پس کار فروشنده امین است که با دکاندار ملاقات نماید و رابطه به محصولات شرکت برایشان معلومات بدهد. به یاد داشته باشید که معلومات محصولات را به فروش می رساند. بعد از معلومات ذهنیت سازی نماید تا آن مشتری وادار به خرید محصولات شرکت گردد. با ما باشید. رمز موفقیت از کتابخانه